از افغانستان باشی و شورنخات را تا حال امتحان نکرده باشی اصلا امکان نداره. سلام عزیزایم، در این ویدیو طریقه شورنخات را امرایتان شریک می سازم که دقیقا مزیج مثل شورنخات های سرکروچی افغانستان است که مطمئنا هر کدام شما از اونا نوش جان کردین. خود دوستا، به خاطر آماده ساختن شورنخات ضرورت دارین که یک شب قبل تر یا یک روز قبل تر یا چند ساعت قبل تر نخودتان را تر بسازین، به خاطر بخارش بسیار براتان کمک میکنه. قسمی که دیدین من نخود را فعلا در بخار ماند و فقط 3 دانه کچالو را گرفتم، به خاطر که مزه کچالو امرای نخود بسیار زیاد مزه دار میشه. در جوش ماندم، ما نفر کم هستیم، شما نظر به نفرتان میتونین کچالیتان را جوش بدین و در پالی از او فعلا میخوایم یک چکنی مزه داره که بدون چکنی سرکه اصلا امکان نداره شورنخات. گشنیز تازه، مرچتان، مرچ دلمه، 1 دانه لیمو و نمک ضرورت داریم. اینا رو با هم میکس کردیم و ما فعلا کچالوهایی که جوش شده بودم را پوست میکنم و ریزه ریزه میکنیم، بالای شورنخات خود اضافه میکنیم. و حال براتون میگم که چرا این شورنخات را که ما آماده میسازم کاملا مثل شورنخات های سرکروچی کابل یا در کل افغانستان وار می باشه. در قسمت که شورنخاتتان به این اندازه نرم میشه، در یک نیم گلاس آب 1 قاشق الی 2 قاشق چایخوری کارنفلاور یا نشایسته جواری را منحل میسازین و در شورنخاتتان اضافه میسازین. این باعث میشه که شورنخاتتان تیره تر شوه و از حالت آبگینی برایه و همین رازش است که شورنخات های سرکروچی به این اندازه مزه میده. و در آخر هم شورنخات ما آماده است، فقط برای 2 دقیقه الی 3 دقیقه همراه نشایسته میمانین که جوش بخوره و بعدا هم کچالو را که جوش داده بودیم اضافه میکنیم سرش. چکنی به هر اندازه‌ای که شما دوست داشتین میتونین اضافه کنین. مطمئن هستم اگر ازی آماده بسازین بسیار زیاد مزه‌تون میده.